سلام، شهاب آل محمد هستم، نوازنده و مدرس ساز گیتار. تو این ویدیو میخوام دوره آموزش گیتار سبک پاپ کلاسیک رو بهتون معرفی کنم. این دوره شامل 40 تا درسه که از ابتدا و از صفر شروع میشه و تا مرحله پیشرفت هنرجو رو جلو میبره. هر درس با یک نکته آموزشی شروع میشه و بعد از آموزش اون نکته شما یک آهنگ میزنید که مربوط هست به اون نکته‌ای که یاد گرفتین. پس بنابراین حدود 40 تا آهنگ هم تو این دوره شما میزنید. این آهنگ‌ها شامل آهنگ‌های پاپ ایرانی و آهنگ‌های پاپ جهانی هستن. تمامی درس‌ها به صورت ویدیویی 15 الی 20 دقیقه‌ای خدمتتون ارائه میشه. به همراه اون فایل PDF و بکینگ ترک‌های صوتی هم خدمتتون داده میشه که بتونین راحت‌تر با اون تمرین کنین و پیشرفتتون بیشتر باشه. در این دوره شما از ابتدا نوت‌خوانی، وزن‌خوانی، تکنیک‌های مورد نیاز، آشنایی با دسته گیتار و یادگیری تمام نوت‌ها توی پوزیسیون اول و پوزیسیون پنجم رو یاد میگیرید. این دوره در اصل ملودی نوازی سبک پاپ کلاسیکه و به همراه اون برخی از ریتم‌های ساده برای زدن ریتم و آکورد هم یاد میگیرید. یعنی آموزش‌های ریتم و آکورد هم داخلش هست، ولی بیس اصلی این دوره بر اساس ملودی نوازیه. شما بعد از ثبت نام تو این دوره به صورت کامل پشتیبانی میشین، یعنی تمام درسایی که انجام میدین برای من میفرستین، به صورت مستقیم با خود من در ارتباطین. من تک تک تمرین‌ها رو چک میکنم و با تایید من شما جلو میرین و همیشه حواسم بهتون هست که درست تمرین‌ها رو اجرا کنید و در نهایت نتیجه درستی رو بگیرید. شما بعد از گذراندن این دوره حتما نوازنده‌ای هستین که نوت‌خونیتون خیلی خوب شده و از خوانی ریتم‌های ساده و ترکیبی و راحت میتونین انجام بدین و ملودی نوازی و ریتم و آکورد رو به صورت خوب میتونین بزنین. امیدوارم که لذت ببریم و با همدیگه تجربه خوبی رو از آموزش ساز گیتار و نواختن این ساز جذاب داشته باشیم.